سلام دوستان، به کانال یوتیوب آتی گیمز خوش اومدید. امیدوارم حال همگی خوب باشه. در این ویدیو بازی لاست لندز 8 سنت کپتیویتی که جدیدترین عنوان از سری بازی لاست لندز به حساب میاد رو بررسی کردیم. از نظر داستانی بازی لاست لندز 8 یک گام رو به عقب برداشته و عملا از داستان گیرا و جذابی برخوردار نیست و برای اینکه بتونه بازیکن رو درگیر نگه داره از یک داستان فرعی استفاده کرده. بدون وجود داستان فرعی در نظر گرفته شده شاید میتونستیم داستان اصلی بازی رو در کمتر از 2 ساعت به اتمام برسونیم. اگر بخوام داستان این بازی رو با داستان بازی‌های قبلی مقایسه کنم، داستان بازی‌های قبلی از یک تم رازآلود و ماورایی برخوردار بودن و ما رو مشتاق می‌کردن که داستان بازی رو ادامه بدیم و ببینیم که در انتها چه اتفاقی میافته. اما داستان بازی لاست لندز 8 چنین حسی رو منتقل نمی‌کنه. شاید چون میدونستیم که در نهایت قطعاً سوزان راهی برای رفع مشکل پیدا میکنه. 5BN Games بارها نشون داده که از تیم داستان نویسی فوق‌العاده‌ای برخورداره و قطعاً میتونستن داستان بهتری برای این بازی بنویسن. به طور مثال در بازی‌های قبلی هر زمان که سوزان و مارون در کنار هم قرار می‌گرفتن با کمک همدیگه به حل مشکل می‌پرداختن، اما در این بازی با وجود اینکه مارون میدونست چه مشکلی برای سوزان پیش اومده، اما ناگهان غیب میشه و در پایان بازی برمیگرده، در حالی که حضور مارون میتونست کمک زیادی به سوزان بکنه. علت چنین غیبتی چی بود؟ باید موضوع مهمی بوده باشه که با وجود اتفاقی که برای سوزان افتاده، مارون اون رو رها میکنه و میره. و منتظر بودم که در مرحله جایزه به روایت همین دلیل پرداخته بشه و ببینم که در مدت غیبت مارون اون کجا بوده. اما شاهد روایت داستان اتفاقی بودم که باعث شد نوه سوزان پای به لاست لندز بگذاره. گرچه این هم خودش داستانی بود، اما مهمتر از علت غیبت مارون بود، قطعا تیم سازنده میتونستن از طریق روایت حادثه‌ای که برای مارون پیش اومد معماها و مرحله جایزه جذابتری تولید کنن. شاید هم 5BN میتونست سنت شکنی کنه و به جای ارائه یک مرحله جایزه 2 مرحله جایزه تولید کنه. با وجود مشکلات داستانی بازی، اما از لحاظ گیم پلی و مکانیزم اجرای مراحل، تیم سازنده تغییرات قابل توجهی نسبت به عناوین قبلی و حتی سایر عناوین 5BN صورت داده. اولا که قطعا بازی از نظر طراحی و گرافیک پیشرفت قابل توجهی نسبت به نسخه‌های قبلی داشته، اما تغییر قابل توجهی که در این بازی صورت گرفته اینه که دیگه نمیشه تمام آیتم هایی که بر سر راهتون با آنها مواجه میشید و حتی نمیدونید باید با آنها چه کار کرد رو برداشت و به جای این کار ابتدا باید جایی که قصد استفاده از آیتمی رو دارید رو پیدا، سپس به سراغ آیتم رفته، اون رو برداشته و سپس به سراغ محلی برید که میخواید از اون استفاده کنید. میشه گفت که این یک تغییر جالب و از شلوغ شدن فهرست دارایی‌ها جلوگیری میکنه، اما به نظرم معایب اون بیشتر از مزایاش هست. مثلا باید به محیط اطراف توجه ویژه‌ای داشته باشید، مگر نه اگر آیتمی که باید از اون در جای خاصی استفاده کنید و ندیده باشید یا جای اون رو فراموش کرده باشید، در پیدا کردن اون به مشکل میخورید. مثلا در گوشه یکی از نقشه‌ها بیلی رو مشاهده میکنید که در مرحله بعدی باید برای کندن زمین از اون استفاده کنید. بعد به محل بیل برگشته اون رو بردارید و سپس از اون برای کندن زمین استفاده کنید و وای به حالتون که جای بیل رو فراموش کرده باشید. در بعضی از نقاط بازی هم برای استفاده از ابزار یا معما باید حتما روی آیتم یا پدیده مرتبط با اونها کلیک کرده باشید و بتونید از اون ابزار یا معما استفاده کنید و حتی اگر اون آیتم یا پدیده رو از نزدیک هم دیده باشید فایده‌ای نداشته و حتما باید روی اون کلیک کرده باشید. مثلا به شخصه وقتی خواستم دیوار خراب شده ای رو بازسازی کنم، بازی به من اجازه نمیداد و سردرگم شده بودم، چرا که مجسمه‌های مرتبط با اون رو از نزدیک مشاهده کرده بودم، اما فراموش کردم که روی اونها کلیک کنم. در نتیجه برگشتم و روی یکی از مجسمه‌ها کلیک کردم تا بازی اجازه داد تا دیوار رو بازسازی کنم. با اینکه این مکانیزم جالبی هست، اما امیدوارم که در بازی‌های آینده 5BN اون رو کنار بگذارن و به جای چنین تغییراتی توجه بیشتری به داستان کنن. نکته دیگه‌ای که در این بازی وجود داره معماهای اونه که در بعضی موارد بسیار پیچیده هستن و حل کردن اونها بیشتر از راه حل به شانس نیاز داره، چرا که در بعضی از اونها باید به دنبال اشکال خاصی بگردید که اگر خسته باشید یا دقت کافی نداشته باشید نمیتونید شکل مورد نظر که شاید جلوی چشمتون باشه رو پیدا کنید.